چون توی روایت داره در شب‌های قدر، شب 19، شب 21، شب 23 یک وقت تقدیر میشه، یه وقت از تقدیر بالاتر قضا میشه، یه وقت نه ابرام میشه. اگر حتمی یعنی ابرام شده باشه نه قابل تغییر نیست، اما اگه تقدیر باشه یا قضا باشه این با صدقه، با دعا، با کارهای خیر، با اینها ممکنه عوض بشه. از صدقه روایت داره از صدقه تدفع القضاء، قضاء یعنی قضایی که خدا فرموده. و قد ابرم ابراما، قضای مستحکم را صدقه دفع میکنه. الدعاء یرد البلاء و قد ابرم ابراما. خلاصه 3 مرحله است. این که شما میگید حتمی 3 مرتبه داره حتمی. یه وقته که تقدیر شده، تقدیر یعنی اندازه‌گیری، یعنی برای کسی تقدیر شده که این دنیا که میاد 100 سال عمر کنه.